سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان دلم. پوریا هستم و خیلی خوشحالم از اینکه دوباره در برابر دیدگان پرمهر و پر محبت شما قرار دارم. موضوع ویدیو امروز در رابطه با راه‌های از بین بردن خلط گلو و علت و علائم و همه چیز در این باره هستش که خب در فصل بهار علل خصوص به دلیل گردافشانی گلها خیلی از افرادی که دارای حساسیت هستن با این مشکل دست و پنجه نرم میکنن. اما قبل از اینکه بپردازیم به موضوع ویدیوی امروز، هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه براتون مفید و جذاب باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم در حالت آل قرار بدید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. چنل ما رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی بکنید که به خانواده ما بپیوندند. اگر از ویدیو خوشتون اومد لایک یادتون نره. اما میپردازیم به موضوع ویدیو امروز. خب اولا که شاید براتون جالب باشه که بدونید شما در حالت عادی متوجه خلط گلو نمیشید، چرا که با آب دهان ترکیب میشه و بدون اینکه شما را اذیت بکنه به انتهای گلو میریزه. فقط زمانی که بینی بیش از حد معمول خلط تولید بکنه و یا غلظت خلط در گلو زیاد بشه، شما متوجه وجود خلط در گلوی خودتون میشید. معمولا ترشحات اضافی بینی به شکل آبریزش بینی بیرون میاد و خلط غلیظ شده به انتهای گلو میریزه که به اون در واقع خلط پشت گلو گفته میشه. خب انواع علل خلط گلو شامل سرماخوردگی و آنفولانزا، انواع آلرژی ها و سینوزیت، گیر کردن جسمی در بینی، بارداری، مصرف برخی از داروها مثل داروهای ضد بارداری و داروهایی که برای فشار خون بالا هستن، انحراف تیغه وسط بینی و یا هر مشکلی که باعث تغییر ساختاری سینوس ها بشه، آب و هوای سرد و یا خشکی بیش از اندازه هوا، برخی از غذاها مثل غذاهای پرادویه، گازها و بوهای ناشی از انواع مواد شیمیایی مثل عطرها، مواد شوینده، سیگار و سایر مواد تحریک کننده. مشکلات قورت دادن و بلعیدن باعث تجمع خلط در گلو میشه و این مشکلات در اثر افزایش سن، انسداد گلو و بیماری های مثل رفلاکس معده به مری به وجود میاد. علائم خلط گلو ساده است. زمانی که خلط گلو شما رو اذیت بکنه و شما به طور مداوم احتیاج داشته باشید که گلوی خودتون رو صاف و یا پاک بکنید، به خلط گلو دوچار هست. به دلیل وجود خلط در گلو تحریک میشه و باعث میشه شما دوچار سرفه بشه که اغلب این مشکل در شبها بدتر میشه برای افرادی که مبتلا هستند. در واقع خلط پشت گلو شایع ترین علت سرفه در بین افراده. همچنین خشن شدن صدا و درد در گلو از دیگر علائم وجود خلط در گلو هستش. اگر این خلط و ترشحات لوله‌ای که گلو رو به گوش میانی وصل میکنن رو باعث انسدادش بشه، میتونه باعث عفونت دردناک گوش میانی در افراد بشه و همچنین اگر این خلط مجرای سینوس رو ببنده، میتونه باعث به وجود اومدن عفونت سینوس ها یا همون سینوزیت در افراد بشه. عفونت های باکتریایی همونجوری که مستحضر هستید معمولا با مصرف آنتی بیوتیک ها از بین میره، اما خلط های سبز و زرد لزوماً به معنای وجود عفونت در مجرای سینوسی نیستند و گاهی سرماخوردگی های ساده هم میتونه این خلط ها رو به وجود بیاره که در اون موارد پیشنهاد میشه که در واقع از آنتی بیوتیک استفاده نشه و در واقع لزومی هم نداره و با داروهای ساده سرماخوردگی میتونه درمان بشه. اما کدوم داروها در واقع؟ ببینید داروهای آنتی هیستامین و ضد احتقان ها میتونه به درمان خلط گلو و عفونت سینوس و سینوزیت کمک بکنه. مصرف این داروها به همراه داروهای کورتونی میتونه باعث رقیق شدن
خلط گلو بشه و از بسته شدن مجاری سینوس و مجرای گوش میانی جلوگیری بکنه. یک راه ساده‌تر برای رقیق کردن خلط پشت گلو مصرف بیشتر آب و مایعات در دورانی که شما به این بیماری مبتلا هستید هستش. جالبه که بدونید آنتی هیستامین های قدیمی به دلیل کاهش آب خلط و غلیظ کردن اون بهترین درمان برای خلط پشت گلو نیستن، ولی آنتی هیستامین های جدید بهترن چون این مورد رو کمتر دارن و کمتر باعث خواب‌آلودگی میشن. در هر صورت بهتره قبل از مصرف هر دارویی به طور کامل با پزشک خودتون مشورت کنید. اما سایر روش‌های رقیق کردن و یا درمان خلط پشت گلو شامل مصرف شربت رقیق کننده گایافنزین، استفاده از اسپری بینی سالین که در واقع حاوی آب نمک هستش و یا استفاده مستقیم از خود آب نمک برای شستشوی بینی و خارج کردن خلط بینی و گلو، اجتناب از مواد آلرژن و سایر موادی که باعث تحریک سینوس ها میشن، استفاده از بخور در هنگام خواب برای اینکه فضا مرطوب باشه و همچنین بلند کردن زیر سرتون و گذاشتن چند بالش در واقع زیر هم برای اینکه خلط کمتر به داخل گلوی شما بره. اگر آلرژی دارید چند توصیه در واقع هست که میتونه به بهبود شما و در واقع مدارا با این بیماری کمک بکنه. اول اینکه روی بالشت و دوشک خودتون از روی ضد غبار استفاده بکنید. روبالشی، ملحفه، توشک و هر آنچه که روی اون در واقع میخوابید رو هر از گاهی با آب داغ بشورید. از فیلتر هوای HEPA در خونه خودتون استفاده بکنید. هر چند روز یک بار فضای خونه رو گردگیری بکنید و جارو برقی بکشید. اگر خلط پشت گلوی شما بوی چرک میداد و یا دچار خسخس در سینه شدید و یا بیش از 10 روز مشکل شما طول کشید و یا دچار تب شدید، حتما اینها شرایطی هستن که باید فوراً به پزشک مراجعه بکنید، چون به احتمال زیاد شما در این موارد دچار عفونت باکتریایی شدید. امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید با ارزش‌ترین دارایی هر فرد. سلامتیشه تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.